अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझे आ भूलता है और कोई हीर तेरी। अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझे आ भूलता है और कोई हीर तेरी। दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया, जब से तेरा नहीं दिल ना किसी का रहा। ببخشید. سلام علیکم. به به، چه خبره؟ تو بعد ازدواج خیلی تغییر کردی. اولا علیکی سلام. دوما برعکس تو اصلا تغییر نکردی، همون حنایی بودی که هستی. خب معلومه. من چرا افسرده بشم؟ از شرش راحت شدم. یه چیزی رو بهم بگو. همیشه یادم بود که وقتی دیدمت ازت بپرسم چی تو شهزاد دیدی؟ منظورم اینه که در مقایسه با اسین کجا؟ شهزاد کجا؟ فکر کنم بستگی به سلیقه آدما داره، نه؟ تو دنبال عیبای شهزاد بودی ولی من نه. فکر کنم هنوز تو حال هوای ماه عسلی. تو این دوران همه خوب به نظر میرسن. منم خوشحال بودم. اما وقتی کم کم با چشمه خودم بدبینیاشو دیدم و اون همه سختگیری، بعدش فهمیدم. تازه یادم افتاد. ولی تو باید بسازی، نه؟ ازدواج دومته. مجبوری بسازی و کوتاه بیای. تو که ازدواج میکنی؟ دوست دارم ببینم که عاقلانه پیش میری یا نه. کاری که تو ازدواج اولت نکردی. خیلی زود ازدواج میکنم، اونم با یه آدم محشر. نمیپرسی کیه؟ اگه اینقدر علاقه داری خب بگو. اسین. به هر حال تو از قضات لذت ببر. من فقط اومده بودم وقتمو بگذرونم. واسه اسین یه هدیه سفارش دادم. فکر کنم دیگه آماده است. فعلا با اجازت. خاله ایشون نگهبان جدیده. شما یاکسا هر جایی که رفتید همراهتون میاد. ولی پسرم چرا خودتو به زحمت انداختی آخه؟ هم میگید پسرم هم با هم تعارف میکنید. فقط به خاطر امنیت خودتونه. شما اصلا نگران نباشید. هیچکی نمیتونه حتی بگه انگشتتون ضرر برسونه. زنده باشی پسرم، سلامت باشی. حواستو خوب جمع میکنی. اگر اشتباهی ازت سر بزنه بخششی نیست. خیالتون راحت باشه آقا. خاله من دیگه میرم. باشه پسرم. اگه اتفاقی افتاد فوری به هم زنگ بزنید. باشه حتما پسرم. خداحافظ. خداحافظ باشی. نوری. بله خانم جان، اون ظرفو بیار. من تخم مرغا رو هم میزنم. شهزادم الان است که برسه. اینا زودتر آماده شن. به به، داری چی درست میکنی؟ تو برای چی اومدی آشپزخونه نوری هست دیگه عزیزم؟ چیزی نیست بابا، شهزاد شیرینی دوست داره، گفتم واسه عصرونه یه چیز شیرین درست کنم. اون که آره درسته، ولی الینا تو تازه ازدواج کردی. تازه عروس که نباید بیاد آشپزخونه کار کنه. چند روز استراحت میکردی. ولی فرو، همه دخترها دوست دارن خودشون به کار خونه برسن. این که از فهمیدگی خودته. وگرنه کدوم دختری دوست داره اینجوری تو آشپزخونه کار کنه؟
مثلا هنا متاسفانه نه به این خونه علاقه ای داشت و نه به شهزاد. اولویت آدم ها با هم فرق داره. حالا از آشپزخونه برو بیرون که من اینو ای تمومش بابا کنم. باشه، ولی دیر نکنی یا کار تموم شد زود بیا. باشه چشم. اگه چیزی لازم داشتی به نوری بگو. باشه. نوری اون ظرف شکر رو بهم بده. خب آقا شهزاد از این کیک بخور و بگو خوشمزه شهزاد است. من برات میذارم. آبجی شما هرچی درست کنید خوشمزه است. به به، طعمش عالیه. خب خدا رو شکر. از اولین دستپخت خانومت خوشت اومد. عالیه مگه نه؟ الینا، تو این کیک رو درست کردی؟ بله من درست کردم. آفرین واقعا. تو که زدی رو دست آبجی؟ واقعا؟ آره. آره راست میگه. من نمیتونم همچین کیک خوشمزه ای درست کنم. خدا رو شکر. بالاخره کلاس آشپزی به یه دردی خورد. میدونی شهزاد، خیلی خوشحالم که خانم اصلی این خونه بالاخره اومد. حالا با خیال راحت میتونم برگردم. آبجی کجا به این زودی؟ یعنی چی شهزاد؟ منم خونه دارم، شوهر دارم، بچه دارم. بیچاره ها از که یه دارم میگم بیا. من فقط به خاطر عروسی شما دوتا موندم، وگرنه خیلی وقت پیش باید میرفتم. آبجی چه عجله‌ای داری؟ یه مدت دیگه هم میموندی تا الینا هم به اینجا عادت کنه. شهزاد این الیناست، هنا نیست. ماشاءالله از وقتی که اومده تمام مسئولیت خونه رو دستش گرفته. حالا دیگه هیچ نگرانی ندارم. میدونی این خونه به همچین عروسی نیاز داشت، درست مثل الینا. خب الینا جان کیک بخور. چرا خودت برنامه؟ آره راست میگه، خودم نه، بهش نه. بگیر. کیک خودتو باید بخوری. خیلی خوشمزه شده. نوری بله خانم جان. این لباسا رو واسه تو نگه داشتم، بگیرش. اما خانم جان اینا که لباسای شماست، من چطوری میتونم بگیرمشون؟ آره اینا لباسای منه، ولی لباسای قبل عروسیه. دیگه اینا رو نمیپوشم، تو بپوشی بهت میاد. بگیرشون. خیلی ممنون خانم جان، شما واقعا خیلی خوبی. تو هم خیلی خوبی. میتونی بری. خب اون خواستگاری که اومده بود چی شد؟ اون روز که سعی کردم خودم رو بکشم ماما خیلی ترسید. واسه همین بهشون جواب رد داد. خب پس دیگه مشکلی نیست، ولی اون کارت اشتباه بود هنا. فکر کن اگه یه اتفاق بدی میافتاد اون وقت. چی کار میکردم؟ با مردی همسن بابام ازدواج میکردم؟ من کی اینو گفتم؟ اما بازم نباید همچین کاری میکردی. خیلی ناامید بودم. و حالا؟ حالا فکر میکنم تو تنهام نمیذاری. به هم نیرو میدی و به خاطرت قویم. هیچ وقت تنهام نذاشتی. واسه همین انگار یه امید تازه واسه زندگی پیدا کردم. هنا، من و تو دوستای خیلی خوبی هستیم. واسه همین هیچ وقت نمیخوام چیزیت بشه. دیگه چیزی نمیشه. خب دیگه اینا رو ولشون کن. بگو کی میای خونه جدیدم؟ هر وقت تو دعوتم کنی من حاضرم. چه نیازی به دعوت داری؟ اونجا خونه خودته. الو کجا غرق شدی؟
هیچ جا نیستم. همینجا. داشتم فکر میکردم تو حتی کارهای کوچیکم وظیفه خودت میدونی. وظیفه که نه، اتفاقا لذت میبرم. دلم میخواد هر کاری برات انجام بدم. در واقع خوشحالم میکنه. واقعا همسر خوب به تو میگن. همه همسرها همین جورین. نه الینا، همه همسرها اینجوری نیستن. بعضیاشون هم مثل هنن. اونو فراموش کن. ببینم کی برمیگردی. تا نیم ساعت دیگه میام. باید یه ایمیل مهم بزنم. باشه، منتظرتم. موفق باشی. دلم واسه آبجیم تنگ شده. اگه الان بود خیلی خوب میشد. بعد از رفتنش انگار خونه خیلی خالی به نظر میرسه. مگه نه؟ تو هم حوصلت سر میره. اون که بودش حداقل یه هم صحبتی داشتی. آره درسته. تو هم که تو شرکت مشغولی. تنهایی حوصلم سر میره. چی شده الینا؟ خوبی؟ مشکلی پیش اومده؟ نمیدونم، سرم درد میکنه. چیزی نیست، تب ندارم. به نوری میگم برات مسکن بیاره. تو لباساتو عوض کن. مسکن بخور، استراحت کن. باشه؟ نه، فراموش کردم. باید غذای فردا تو حاضر کنم ببری. الینا اصلا لازم نیست. فردا خودم واسه نهار یه چیزی میخورم. حتی صبحم نمیخواد صبحونه آماده کنی. تو باید مراقب سلامتی خودت باشی. نه فقط شوهرت. اما شهرزاد، همین که گفتم یه روز نهار از خونه نبرم و نوری هم صبحونه آماده کنه دنیا به آخر نمیرسه. تو فقط مراقب خودت باش. میرم به نوری بگم برات مسکن بیاره. مرسی. خواسته ها محدودیتی ندارن، بسیار و پراکندن، ولی وقتی توی دل کسی خونه میکنن باهاش یکی میشن. دیگه درست یا اشتباه براشون فرقی نمیکنه. توی مسیر زندگی به راهشون ادامه میدن. پاشو دیگه، باید برم شرکت، دیرم شده. پاشو صبحونه درست کن، دیشبم هیچی نخوردم. ای بابا چرا سر صدا میکنی؟ مگه نمیبینی سرم درد میکنه؟ به نوری بگو واسه چی حقوق میگیره؟
نوری کلید کجاست؟ کلیدم نیست. نوری؟ این صدای کیه داره داد میزنه؟ فکر کنم یکی داره در میزنه. دیگه نباید این اتفاق بیفته. این که صدای الینا خانومه. وای انگار حالشون هم خوب نیست. دیگه نمیخوام این اتفاق برام بیفته. دوباره منو زندونی کردن. علی هم این کارو میکرد. دیگه نمیتونم با کسی حرف بزنم. نمیتونم کسی رو ببینم. نمیتونم از خونه برم بیرون. آخه چطور ممکنه؟ شهزاد نه، شما دیگه نه. شهزاد شما دیگه نه. نه مامان. شهزاد نوری درو باز کنی. دیگه نباید این اتفاق برام بیفته. نه مامان من از اینجا بیار بیرون. نوری درو باز کن. نوری درو باز کن. خانم جان چتون شده؟ شما کجا رفته بودین؟ رفتم کلیدا رو بیارم. کی درو قفل کرده بود؟ شما درو قفل کردین؟ نه خانم، ما چرا قفل کنیم؟ منو حبس کرده بودی؟ نه خانم جان، حتما قفل در خراب شده. حتما آقا بهتون گفته؟ نه خانم جان نه. به اون آقات بگو دیگه تو این خونه نمیام. خانم جان شما حالتون خوب نیست. خانم جان کجا دارید میرید؟ وایسید خانم جان وایسید. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. الو؟ سلام آقا. راستش چی شده نوری؟ چرا اینجوری حرف میزنی؟ آقا الینا خانم رفتن. رفت؟ کجا رفت؟ من نمیدونم آقا. راستش باشه من به هی زنگ میزنم. چی شده؟ آکسا زود بیا، صبونه حاضر دخترم. مامان یا خدا چی شده؟ الینا چی شده عزیزم؟ اتفاقی افتاده؟ چی شده؟ یه چیزی بگو دیگه. مامان شهزادم مثل علیه. چی داری میگی آخه؟ مامان مثل علی منو تو اتاق زندونی کرد. مامان من دوباره بازی خوردم. نه عزیزم. میدونی مامان اونم شبیه علیه. اونم مثل علیه. نه الینا نه دخترم. شهزاد اینجور پسری نیست. نمیتونم چی کاری کنه. اون منو تو اتاق زندونی کرد. نه تنها اتاق، حتی در بیرونم قفل شده بود.
اون داره همون کارایی میکنه که علی میکرد. اونم درست مثل علی شکاکه. نه عزیزم نمیتونم چی کاری کنه. حتما برای سوء تفاهم پیش اومده. پیش نیومده. چرا باور نمیکنی؟ اون همون رفتارایی داره که علی داشت. همونجوری زندونی کرد. آکسا زود باش بیا. نه الینا دیگه نه. عزیز دلم عزیزم دیگه نه. باش دخترم. دیگه تحمل نمیکنم. من خیلی عذاب کشیدم. خدا عزیزم آخه چک شده الینا. الینا الینا خدایا من چی کار کنم؟ الو، من شهزاد هستم. داداش شهزاد، منم میخواستم بهتون زنگ بزنم. خیر باشه. منم همینو میخواستم بپرسم چه اتفاقی افتاده؟ الینا چرا اینجوری با گریه اومده خونه؟ الینا اونجاست؟ خدا را شکر. من نگران شدم سر صبحی کجا میتونه رفته باشه. داداش شهزاد چه اتفاقی افتاده؟ با هم دعواتون شده؟ نه اصلا دعوا نکردیم. من خودم هم تعجب کردم وقتی نوری به هم زنگ زد گفت. از دیشب یه مقدار حالش خوب نبود. منم صبح اصلا بیدارش نکردم. به نوری گفتم که حواسش بهش باشه. اما نمیدونم در چطوری قفل شده. واسه همین شاید الینا ترسیده. اما اون میگفت که شما تو اتاق زندونیش کردین. چی؟ من زندونیش کردم؟ اینو بهتون گفته؟ آره، اون با گریه اومده و هی میگه شما تو اتاق زندونیش کردین. خدایا من قسم میخورم. چرا باید اونو تو اتاق زندونی کنم؟ من اصلا خبر نداشتم. و اون چطور میتونه همچین فکری کنه؟ باشه داداش شهزاد، شما نگران نباشین. اون ترسیده، یکم بهش زمان بدین. الان میام دیدنش. نه لطفاً، الان نمیخواد بیاید چون اصلا حالش خوب نیست. همین که یه ذره آروم شد خودم بهتون زنگ میزنم. باشه؟ آکسا، اینجوری که سوء تفاهم بینمون بیشتر میشه. همچین اتفاقی نمیفته. لطفاً بهم اعتماد کنید. الان اومدنتون به اینجا اصلاً کار خوب و درستی نیست. حتی بهش زنگم نزنین. همین که آروم شد من بهتون خبر میدم. لطفاً سعی کنید درکش کنید داداش شهزاد. باش. ممنونم. خداحافظ. چی شد؟ چی گفت شهزاد؟ تونستی باهاش حرف بزنی؟ هیچ اتفاقی نیفتاده خاله. واسه الینا سوء تفاهم پیش اومده. اون حتما از یه چیزی ترسیده. داداش شهزاد که اصلا روحش هم خبر نداشت. نوری بهش زنگ زده و گفته الینا از خونه رفته بیرون. آخ این دختر چه شده آخه؟ شما لطفا نگران نباشین. من باهاش حرف میزنم. همه چی درست میشه. باشه برو با الینا حرف بزن. برو. باشه خاله. آخ دیگه توان ندارم. خدا، ای خدا این چه وضع؟ مگه چی تو شهزاد دیدی؟ منظورم اینه که در مقایسه با استین کجا و شهزاد کجا؟ منم خیلی خوشحال بودم، اما وقتی که با چشم خودم بدبینیاشو دیدم و اون همه سختگیری، تازه یادم افتاد
ولی تو مجبوری بسازی مگه نه؟ خب ازدواج دومته. مامان باز به سرش زده شوهرم بده. مادر دیگه، واسه همین نگرانته. ولی معنی نگرانی این نیستش که منو از سرش واکنه و به هر کی میخواد شوهرم بده. با کسی ازدواج کنم که حداقل از من 20 یا 25 سال بزرگتره. از یه طرف شهزاد به هم خیانت کرد و زندگیمو تباه کرد. حالا مامانم همش دلمو میشکنه و به هم میگه تو یه زن مطلقه هستی. انگار من از سر دلخوشی طلاق گرفتم. متاسفانه واژه طلاق تو جامعه ما بد جا افتاده. واسه زنها اینطوریه. برای مردا که اصلا چیز بدی نیست. اونا فوراً زن دوم میگیرن و خوش خورم زندگی خودشونو میکنن. آره راست میگی هنو. توی کشور ما مرد هر کاری دلش بخواد میتونه انجام بده، حتی بعد از طلاق. و اگه همین کارا رو زن انجام بده براش عیب به حساب میاد. منم تصمیم گرفتم برای حقم بجنگم. من با گریه زندگیمو نمیگذرونم. آخه تقصیر من چیه؟ به من خیانت شده. من که خیانت نکردم. منم حق دارم جوری که دلم میخواد زندگی کنم. منم برای خودم یه همسر خوب و صادق پیدا میکنم. هانا تو یه زن خیلی قوی هستی. باور کن با شنیدن این حرفات خیلی خوشحال میشم. هانا هرگز خودتو تنها حس نکن. من همیشه کنارت هستم. بودنت برای من باعث خوشبختیه. من میدونم که قدم به قدم تو کنارم هستی. خب هانا فردا بازم حرف میزنیم. الان دیگه دیر وقته. فردا باید برم سر کار. لطفاً مراقب خودت باش. خداحافظ. خداحافظ. والا تو هم بابا بزرگی، ولی پول داری، پس تحملت میکنم. نمیدونم آکسا با الینا حرف زده یا نه. اگه چیزی میشد تا الان باید تماس میگرفت. اما الینا چطور فکر کرده که من اونو تو اتاق زندونی کردم؟ این همه بی‌اعتمادی، اونم به من. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. الینا چی شده؟ بگو دیگه دخترم، چه اتفاقی برات افتاده؟ چه فایده ای داره؟ شما که حرفمو باور نمی کنید. حرف تو رو باور نکنم؟ من مادرتم عزیزم. تو رو باور نکنم پس به کی اعتماد کنم آخه؟ پس باور کنید من راست میگم. شهزاد منو تو اتاق زندونی کرد همونجوری که علی میکرد. اونم منو تو خونه تنها میذاره همونجوری که علی میذاشت. دارم راستشو میگم. آخ عزیزم، من با شهزاد حرف زدم. اون گفت همچین چیزی نیست اصلا. برات سوء تفاهم پیش اومده. خیال کردی اون حتی نمیدونست که تو اومدی اینجا دختر. خدمتکار بهش زنگ زده و گفته اینو. میگفت ممکنه قفل در خراب شده باشه، چه میدونم، شاید خود به خود قفل شده باشه در اصلا. اینطور نیست مامان، حرفمو باور کنید. ببین دخترم، تو دیگه نباید انقدر بدبین باشی. شهزاد تا امروز هیچ بدی در حقت نکرده.
واسه یه اشتباه کوچیک میگی اون شبیه علیه؟ علی و شهزاد اصلا قابل قیاس نیستن. ببین دخترم، از حرفای شهزاد معلومه که اصلا دروغ نمیگه. اعتماد داشتن رو یاد بگیر دخترم، اینجوری زندگی سخت میشه. الینا، تو توهم زدی دخترم. من با الینا حرف زدم. به نظرم بهتره به دیدنش بیاین. همه چی رو براش توضیح بدین. خدا رو شکر اینجا پیدات کردم. چرا اومدی اینجا؟ اومدم ببرمت خونه، اما قبلش میخوام همه چی رو برات توضیح بدم. الینا، تو چطور میتونی فکر کنی که من در اتاق قفل میکنم و میرم؟ مگه من همچین آدمیم؟ برای این کار باید یه دلیلی باشه. دلیلش اینه که تو ذهنت به من شک داری، همونطور که علی به من مشکوک بود و به خاطر شکش منو تو خونه زندونی میکرد و میرفت. علی؟ آره، تو داری همون کارایو میکنی که علی میکرد. الینا، لطفاً باور کن من همچین کاری نکردم. نمیدونم در چطوری قفل شده، حتی روحم هم خبر نداشت. من چرا باید بهت شک داشته باشم؟ من علی یا اسین نیستم که الکی به همسرم شک کنم. داری راست میگی؟ تا این حد که میتونی بهم اعتماد کنی. شهزاد، نمیدونم چم شده. من دارم چی کار میکنم ها؟ خودمم نمیفهمم که چرا اینجوری شده. بسه دیگه، کافیه. لازم نیست توضیحی بدی. من میتونم بفهمم چرا این کارو کردی. من ازت هیچ گله و شکایتی ندارم. فقط به حرفم گوش کن. بریم خونه. اومدم دنبالت. میریم، اما یه بار مامانمو ببینم. باشه حتما. अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी। अखियों ने खींची कोई और तस्वीर तेरी, रांझिया भूलता है और कोई हीर तेरी। दर्द की झील का पानी वो क्या पी लिया। بابت تماشای این قسمت از شما ممنونیم. اگر از تماشای آن لذت بردید لطفاً نظرات خود را برای ما بنویسید و این ویدیو را با دوستان خود به اشتراک بگذارید.